سپاس، سلام و درود به یاران عزیزم با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلیه مراحل زندگانی. دوستان عزیزم، در بیان گزاره‌های تاریخی گروه‌های تحقیق فقط به متون و به منابع مکتوب که در این گوشه یا آن گوشه یافت میشه اکتفا نمی کنند. بزرگترین منبع مکتوبی که الان در اختیار ما قرار گرفته ظرف این سده اخیر متونیه که در غارهای اردن پیدا شد و دامداران اون رو پیدا کردن، گوسفندچرون ها اون رو پیدا کردن، طوفان خاک شد، رفتن توی غاری و تصادفاً خمره های متعددی رو پیدا کردن که توش قرطاس های 2000 ساله وجود داشت و اینها رو در بردن در ناحیه کمران که صدیقین و اسنین ها این رو نوشته بودن و بخش بسیار مهمیش مربوط به مطالبی که توسط موسی علیه السلام و رخدادهای مربوط به موسی علیه السلام و مطالبی از این قبیل پیش از ظهور حضرت عیسی بین 500 تا 200 سال پیش از ظهور حضرت عیسی اینها آغاز به نگارش شده و تا 400 سال بعد از حضرت عیسی علیه السلام هم اینها در حال نگارش بوده. متون بسیار بسیار زیادیه در غارهای متعدد و در خمره‌های متعدد، همه شماره گذاری شده و نمره گذاری شده و بعد خونده شده و ترجمه شده منتشر شده. پس رفتن و جستجو کردن در این نواحی در غارهایی که وجود داره امر بسیار مهمیه. لازم میشه از دشت‌ها عبور بشه، از رودخانه‌ها عبور بشه، در دل کوه‌ها به غارها سرکشی بشه، در اونجا جستجوهای بسیار عمیقی و دقیقی توسط کارشناسان و خبرگان انجام بشه. معمولا روی زمین چیزی پیدا نمیشه، باید در دل غار حفاری‌های بسیار عمیق و آخرین تکنولوژی‌های روز انجام بشه تا به دستاوردهای شگفت‌انگیز خارق‌العاده رسیده بشه که من اینها رو در گفتارهای پیشین به اطلاع شما عزیزان رسوندم. از جمله متون مکتوب که روشن کننده واقعیت مطالبی که قرآن مجید بهش اشاره کرده و صحتش رو تصریحاً مورد تایید قرار داده، واقعی دخالت نیروهای آسمانی و فرازمینی در تاریخ زمینیان و مردم روی زمین و بشر. این بسیار اهمیت. یک نمونه از اون رو ما در ماجرای پیش آمده برای قوم موسی علیه السلام در برابر جباری به نام فرعون زمان مشاهده. بر حسب قرآن مجید موسی پیغمبر خدا علیه السلام داره در کوهستان همراه با خانواده خودش حرکت میکنه. هوا تاریکه، بارندگی هست، مشکلات زیادی وجود داره
ابرهای مظلمی ابرهای بسیار تاریکی آسمان رو گرفته، نور ماه دیده نمیشه. در این شرایط کسی که راه رو نمیتونه پیدا کنه تو اون کوهستان سنگلاخ و اون مشکلات همراه با خانواده، یک نوری رو میبینه، گویی یک آتشی یه جایی روشنه. خب اولین کاری که میشه کرد اینه که آدم یه تیکه چوب برداره ببره و یه آتشی، یه مشعلی برای خودش از اون تهیه کنه و برگرده و اون رو سر راهش بگیره که بتونه حرکت بکنه. اما وقتی که به اون آتشی میرسه میبینه که یک درختیه که ازش یک حاله حرارتی مانند یک فضای نورانی متساطع میشه. همونجا یک نفر بهش میگه انی انا الله، من الله هستم. صدا رو میشنوه در برابر درخت سبزی که نمیسوزه. ندا رو از درخت میشنوه. درخت میگه انی انا الله، من الله. من خالق آسمان ها و زمینه و من تو رو برای انجام یک مأموریت هایی در نظر گرفتم. اینجاست که میفرماید انا اخترتک فاستمع لما یوحی اننی انا الله لا اله الا انا. درخت داره این صحبت ها، از درخت داره انتشار پیدا میکنه این صدا که یه نفر داره با موسی صحبت میکنه. در وادی ایمن که ناگاه درختی گویدت انی انا الله، روا باشد انا الحق از درختی، چسان نبود روا از نیکبختی. دقیقاً اتفاقی که در فاطیما در پرتغال افتاده و من بارها متذکر اون شدم، یادآور همین واقعیه که برای موسی علیه السلام پیش آمد کرده بر اساس گفته قرآن. اونجا یه درخت زیتونه در پدیده‌ای که در فاطیما پیش آمده. اونجا گویی میعاد بوده، به اونجا میرفتن و اون پدیده ظهور میکرده. اینجا یه درخت، توضیح نداده این درخت چیه، ولی یه شجر اخضره که ازش گویی یک حاله آتشین ساطع میشه و علاوه بر این یکی گوینده‌ای به زبانی که موسی میفهمش با موسی صحبت میکنه. موسی میگه ارنی انظر الیک، خودتو به من نشون بده تا من ببینمت، نظاره بکنم تو رو. دارم صدا تو میشنوم. در متون دیگه این قضیه توضیحات وسیع‌تری براش هست. در متونی که 1000 سال 1500 سال پیش از قرآن مکتوب شده و قرآن اشاره به اون متون داره.
متونی که ازش به اسم صحف موسی و ابراهیم الذی وفا، صحف ابراهیم و موسی نام برده شده. الان موسی علیه السلام داره یه صحنه رو مشاهده میکنه، یه چیزهایی رو میشنوه، اما اون مطالبی که گفته میشه اگزیستانسیله. صدایی که میاد میگه اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی و اقم الصلاة لذکری. این چیه؟ این چه واقعیه؟ این چه پدیده‌ایه؟ چه توضیح میشه برای شما؟ در متون کهنی که ما داریم ازش استفاده میکنیم، هر بار به موسی امر میشه که تو بیا بالای کوه و به مردم که در پی تو هستن بگو زیر کوه جمع بشن و بایستن به نگاه کنن. و وقتی که موسی میره بالای کوه، یک ابر عظیمی کوه رو میپوشونه و بعد گویی آتشباری میشه از اون ابر بر روی کوه. یعنی نور، جرقه، صاعقه، رعد و برق دائم داره بالای کوه رو میپوشونه و این رو تمام مردم دارن نگاه میکنن و گزارش میدن. و با موسی تکلم میشه و خدای او با استفاده از کلام صحبت میکنه. نمیگه وحی کرد بهش، میگه باهاش تکلم کرد، مکالمه کردن با هم دیگه. تصریح آیه قرآنه. البته متون کهنی که در اختیار ماست به تفسیر این ماجرا رو نشون میده که چی شده. من بحثم اشاره به قرآنه که قرآن چجوری رد یا قبول میکنه اون متون رو. بعد موسی وقتی از کوه میاد پایین متوجه نیست که صورتش میدرخشه، به شدت میدرخشه، به طوری که همه میبینن. چه اتفاقی افتاده که صورت موسی میدرخشه؟ و از اون به بعد قرار بر این میشه که هر بار که برای میعاد میره به کوه، نقاب چرمی سیاه به صورت بزنه و وقتی برمیگرده اون رو از صورتش برداره تا صورتش به همون حالت طبیعی قبلی باشه. بعد قراره که این قوم در پی موسی از یک نقطه حرکت کنن برن به یه نقطه دیگه، راهی رو که بلد نیستن. مکررن تکرار شده در متون کهن فرشته خدا شبها در ستون آتش و روزها در ابر، ستونی از ابر در برابر و پیشاپیش قوم در آسمون در حال حرکت بود و اینها اون رو میدیدن و پشت سرش حرکت میکردن. این چیه؟ این چه وسیله‌ایه که شبا میدرخشه، روشنه و روزها در اثر حرکتش در هوا مثل هواپیما که پشت سرش کریستال های یخی درست میشه،
ابر درست میشه، اون هم به همین ترتیب داره حرکت میکنه. این چیه؟ آیا فقط ابره؟ آیا یه سنگ آسمانیه؟ توضیح میده باز دوباره قرآن در تصویب صحت متون کهن. نه، این یه وسیله‌ایه که سر ساعتم که موقع غذا خوردنه از هوا غذا میاره میفرسته پایین، بسته های غذا رو براشون فرو میریزه، برای که این جمعیت نهار داشته باشه، شام داشته باشه، صبحونه داشته باشه، غذاهای مختلف. من و سلوا از جمله این غذا که در قرآن من و سلوا ذکر شده که از هوا میریزه براشون پایین برای که بردارن بخورن. پس این غذا من و سلوا چیه؟ توضیح میده تو متون کهن. یک وعده غذای نون با گوشت‌های مختلف غذا و یک وعده نون با غذاهای گیاهی. این غذا کجا طبخ شده، کجا فراهم شده، کجا بسته‌بندی شده، چطور رفته تو هوا، ارتباطش با این شیئی که تو هوا داره جلوی قوم پرواز میکنه و میبیننش در حاله ابر یا در حاله نور در روز و در شب و دنبالش میرن، چیه؟ این چیه؟ اونم نه یک بار، نه دو بار، نه سه بار، در تمام طول این چندین سالی که اینا دارن حرکت میکنن در صحراها. یک مشاهده دست جمعیه، شیئیه که به صورت کامل عمل داره میکنه، میاد بالای دریا و با تولید جریان هوایی بسیار نیرومند و باد بسیار نیرومند دریا رو باز میکنه و هر وقت که این هوا، فشار هوا که باعث جدا شدنه دو سمت دریا از یکدیگر میشه، یعنی آبها مانند این که پشت یه دیواری قرار گرفته باشن از دوبر کنار میرن برای اینکه راهی در دریا هموار بشه، برای اینکه قوم بتونن از میان شرکت کنن، از این طرف برن اون طرف. این انرژی از کجا میاد که این کار رو میکنه؟ این دستگاه چطوری میتونه یک همچنین جریان هوایی نیرومندی رو باز بکنه؟ اینا ذکر شده، نوشته شده. از آسمون داره این اتفاقات میفته، ولی از آسمون با یک وسیله‌ای که در زبان عبری بهش گفته میشه مرکافا، وسیله‌ای که در زبان سانسکریت بهش گفته میشه ویمانا، وسیله‌ای که در زبان دیگر آرامی بهش گفته میشه براق و اسمهای دیگه هم داره. این چیه؟ کسف چیه؟ کسفن من السماء چیه؟ این چیه؟ سحاب مرکوم چیه؟ که در ابر ظهور میکنه، ابر دور خودش ایجاد میکنه، یه حاله دور خودش ایجاد میکنه، روی مولکول های هوا تأثیر میذاره. این از کجا پیداش میشه؟ از کجا میاد؟ چرا داره این کارا رو میکنه؟ چرا داره در تاریخ دخالت میکنه؟ در تاریخ تحولات بشر در روی زمین داره دخالت میکنه.
سیطره یک جبار رو در هم میشکنه و مردمی رو که به شکنجه و عذاب دچار شدند رو آزاد کرده داره میبره. این چیه؟ چرا نرفته از جبار حمایت کنه؟ چرا سیطره و هیمنه جبار رو در هم شکسته و مردمی رو که به استضعاف کشیده شده بودن توسط جبار داره به سمت ساحل آزادی میبره؟ چرا؟ یعنی چرا برنامه‌اش هدفمنده؟ چطور حرف میزنه؟ سخن میگه؟ چطور به موسی دستور ساختن تابوت عهد رو میده که از ورقه‌های طلا انبود به صورت انباره الکتریسیته تولید میشه و چطور میگه روی اون از هر سمت یک کروبی قرار بده که سرهای این دو کروبی رو به هم دیگه باشه و بعد به موسی میگه از این به بعد من از بین دهان این دو کروبی که بر روی این تابوت عهد قرارشون میدی با تو صحبت خواهم کرد، ولی به این کسی دست نزنه چون خشک میشه، میمیره. یه دفعه کسی بهش نزدیک نشه چون الکتروشوکه میشه، خشک میشه. این چیه؟ این چه جور دستگاهیه؟ میگه این رو همون جوری که من به تو یاد دادم درستش بکن، همون نقشه‌ای که گذاشتم جلو تو دیدی بر اون اساس وسایلش رو تهیه کن و این رو درست بکن. میگه از هر طرف یک حلقه‌ای بذار و بعد با دو عصا با دو چوب که از میان این 4 حلقه عبور میکنه این باید حمل بشه، دست به این نباید بخوره، آدم در جا خشک میشه و من از این باش تو صحبت خواهم کرد و این رو در میان خیمه اجتماع بذار. این چیه؟ این تکنولوژی چرا باید 3600 سال پیش به موسی آموزش داده بشه؟ برای ایجاد کامیونیکاسیون با اون سفینه‌ای که از فضا اومده و داره رو هوا حرکت میکنه و همه دارن میبینن و دارن پیش را میرن، باید هماهنگ باشه. این مطالب به طور مکتوب نگاشته شده و 70 تن از مشایخ بنی اسرائیل بیا به کوه. در قرآن تصریحاً میگه که و رفعنا فوقکم الطور، یه صخره عظیمی از کوه تور رو ما بلند کردیم تو هوا بالا سرتون، بین زمین و هوا قرار ده، بین زمین و هوا اینو بلند کردیم دیگه. این چه نیرویی، چه انرژیه که هم میتونه با جریان هوایی عجیبی که تولید میکنه آب دریا رو باز بکنه، معبر توش ایجاد بکنه برای اینکه ازش عبور بشه که ابریان عبور کنند ازش، و صخره عظیمی رو از کوه میکنه و بالا سر اینو نگه میداره و با صاعقه‌ای که میزنه عده‌ای بسیاری از هوش میرن و خود موسی هم از هوش میره و خر موسی صعقا و کوه ریز ریز میشه و فرو میفته. فلما تجلی ربه للجبل جعله دکا و خر موسی صعقا.
به کوه که یه دونه صاعقه زد با تجلی خودش اون خاک شد و موسی صاعقه زده شد و بیهوش افتاد. این چیه؟ از کجا اومده؟ چرا اومده؟ چرا میگه و انا اخترتک یا موسی، من تو رو اختیار کردم که این مأموریت رو بهت بسپارم. اذهب الی فرعون انه طغی، برو سراغ اون جبار، بگو من در هم میشکنمه. اینها سوالاتیه که واقعی که قرآن تصریح میکنه که برای موسی علیه السلام پیش اومده و قرآن تصریح میکنه که ان هذا لفی الصحف الاولی. این چیزایی که قرآن داره میگه مرجعش صحف اولاست، صحف ابراهیم و موسیست. قرآن داره اونها رو تأیید میکنه. این متنی رو که برای شما اجزایی ازش رو گفتم. اون الان کجاست؟ اون نقشش امروز چیه؟ از نظر علمی وقتی یک اتفاقی یک بار بیفته، اون اتفاق بر اساس قانون احتمالات بار دیگه هم میتونه بیفته، هر بار میتونه بیفته، یعنی جزء ممکناته، میسره که پیش بیاد وقتی ضرورتش حاصل بشه، وقتی شرایط دست به دست هم بده تا یک جباری در هم شکسته بشه. تا ادامه این گفتار شما یاران عزیز و خدا بزرگ بسپارید.